سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو می‌خواهیم در مورد آرتروز که علت اصلی بسیاری از ناتوانی‌ها و دردهای مفصلی است ویدیو رو براتون تهیه کردیم. تقریبا نیمی از بزرگسالان تا سن 65 سالگی به آرتروز مبتلا میشن. فرد مبتلا به آرتروز باید به رژیم غذایی خودش توجه بکنه، چون میوه‌ها و سبزیجات و سایر مواد غذایی شناخته شده برای کاهش التهاب ضروری است. غذاهای مانند غلات کامل، آجیل، دانه‌ها و ماهی سالمون. با این حال غذاهای زیادی وجود داره که باید از اونها اجتناب کنیم تا التهاب مفاصل بدتر نشه. در این ویدیو قصد داریم در مورد 9 مواد غذایی صحبت کنیم که در صورت داشتن این عارضه نباید آنها را مصرف کرد. باید از مصرف اونها اجتناب کرد. شماره 1 گلوتن هست. اگه دچار آرتروز هستید باید تغییرات زیادی در رژیم غذایی خودتون بدید. این به این معنی است که اکثر پزشکان توصیه میکنن از مصرف غذاهای خاصی که میتونه علائم آرتریت رو بدتر کنه اجتناب کنید. یکی از غذاهایی که باید از اون پرهیز کرد گلوتن میباشه. گلوتن پروتئینی است که در گندم و جو یافت میشه. اغلب به عنوان یک افزودنی در بسیاری از غذاهای فرآورده شده استفاده میشه و حتی در برخی داروها نیز یافت میشه. گلوتن میتونه برای افراد مبتلا به آرتریت روماتوئید بسیار مضر باشه. در واقع چندین مطالعه نشان داده که افراد مبتلا به این بیماری باید به طور کامل از گلوتن در رژیم غذایی خود اجتناب کنند و این به این دلیله که گلوتن میتونه باعث تشدید التهاب در بدن بشه و پاسخ سیستم ایمنی رو تحریک بکنه. این واکنش میتونه به طور قابل توجهی علائم آرتریت روماتوئید و افزایش درد مفاصل رو بدتر کنه. شماره 2 گوشت قرمز و گوشت‌های فرآورده شده هست. اگرچه به نظر نمیرسه که گوشت قرمز برای آرتروز مضر باشه، ولی منبع بسیار بالایی از چربی شده است. چربی‌های اشباع شده سطح کلسترول خون رو افزایش میدن و در نهایت میتونن منجر به بیماری قلبی بشن که یکی دیگر از شرایطی است که میتونه آرتریت رو بدتر کنه. گوشت قرمز همچنین حاوی مواد پروتئین مانندی به نام کارنتینینه که مصرف زیاد اون میتونه منجر به التهاب در مفاصل بشه. گوشت‌های فرآورده شده مانند بیکن، سوسیس، هات‌داگ و کالباس که منشأ حیوانی دارند قبل از عرضه به فروشگاه‌ها از طریق هورمون و آنتی بیوتیک‌ها پرورش پیدا می‌کنند و به دود و نمک زیادی آغشته میشن. این محصولات معمولاً حاوی نیترات هستند، موادی نگهدارنده که برای به تأخیر انداختن فساد و تغییر رنگ مواد غذایی استفاده میشه. نیترات ها با سرطان مرتبط هستند، زیرا در هنگام سرطان ترکیبات سرطانزا رو تولید میکنند. مطالعات نشان داده که مصرف گوشت قرمز خطر ابتلا به آرتروز، آرتریت، روماتوئید و بیماری‌های قلبی عروقی رو افزایش میده. گوشت قرمز همچنین سرشار از آهن که میتونه با افزایش سطح آهن در بدن مشکلات مفصلی زیادی رو تشدید بکنه. میرسیم به شماره 3 شکر سفید میباشه. شکر یکی از خطرناکترین گروه‌های غذایی برای مبتلایان به آرتریته. اگرچه ممکنه به نظر بهترین راه برای افزایش انرژی بدن باشه، ولی شکر سفید در واقع میتونه اثرات منفی بر سلامتی داشته باشه. نشان داده شده که شکر التهاب رو افزایش میده که این امر علائم رو بدتر میکنه. همچنین مقاومت به انسولین رو بالا میبره که در صورت عدم درمان میتونه منجر به آسیب به مفاصل بشه. شکر همچنین باعث نوسان قند خون میشه که میتونه منجر به خستگی، کج‌خلقی و سردرد میشه که همگی از علائم آرتریت هستند. به گفته بنیاد آرتریت 25% از افراد مبتلا به آرتریت سابقه فشار خون بالای دیابت رو گزارش میدن. این شرایط با التهاب مزمن همراهه. همین امر در مورد بیماری قلبی، سرطان و بیماری آلزایمر نیز صدق میکنه. یکی از ساده ترین راه‌ها برای کاهش قند اضافه شده خواندن برچسب تغذیه بر روی کالاست. نمودار اطلاعات تغذیه‌ای روی بسته‌بندی مواد غذایی کل میزان قند در هر وعده رو بر حسب گرم نشون میده. اگر یک غذا بیش از 20 گرم شکر در هر وعده یا بیش از 5 گرم شکر اضافه شده در هر وعده دارد، بهتر از مصرف نشود. دوستان اگه تا اینجا ویدیو رو پسند کردید لطفاً لایک کنید، چون لایک شما باعث میشه که این ویدیو به افراد بیشتری به نمایش در بیاد و همچنین کانال ما رو سابسکرایب کنید. میرسیم به شماره 4 مصرف الکل. افراد مبتلا به آرتریت اغلب برای تسکین درد و استرس الکل می‌نوشند. این نکته مهمه
که با هر نوشیدنی الکلی 1 لیوان آب میل کنید. این کار به کاهش سرعت جذب الکل بدن کمک میکنه و شما را هیدراته نگه میداره تا در اثر نوشیدن زیاد الکل بدن دچار کم آبی نشه. شماره 5 غذاهای بسیار فرآورده شده. غذاهای بسیار فرآورده شده مانند غذاهای آماده، رشته‌های فرنگی فوری یا سوپ کنسرو شده به طور کلی برای سلامتی خوب نیستند. در صورت ابتلا به آرتریت این محصولات میتوانند بسیار بد باشند زیرا حاوی مواد افزودنی زیادی هستند که میتوانند پوشش دستگاه گوارشی رو تحریک کنند. غذاهایی که به شدت فرآورده شده اند مانند چیپس، کلوچه که اغلب سرشار از سدیم که میتونه باعث تورم و التهاب بدن بشه. همچنین سرعت جذب سدیم توسط بدن و غذاهای حاوی سدیم زیاد بالاست و موجب افزایش فشار خون میشه. اگه فشار خون شما بالاست باید مایعات بیشتری بنوشید. سدیم اضافی میتونه منجر به درد و سفتی مفاصل بشه. 6 استفاده غذاهای پرنمک. نمک یک ماده معدنی که برای سلامتی ما ضروریه. به تنظیم حجم خون و فشار خون کمک میکنه و تعادل پایه اسیدی بدن رو تنظیم میکنه و به مایچه‌ها اجازه انقباض میده. همچنین به هضم، جذب مواد مغذی و تعادل آب هم کمک میکنه. با این حال نمک بیش از حد میتونه منجر به فشار خون بالا بشه که ممکنه خطر بیماری قلبی و سکته رو افزایش بده. مصرف زیاد سدیم نیز با پوکی استخوان همراهه زیرا دفع کلسیم از طریق ادرار رو افزایش میده که منجر به کاهش تراکم استخوان میشه. شماره 7 استفاده از روغن‌های گیاهی. استفاده از انواع روغن‌های گیاهی که منبع چرب و کالری در رژیم غذایی ما هستند و بیشتر در پخت و پز و سرخ کردن استفاده میشوند، سرشار از چربی‌های اشباع شده هستند و ممکنه سطح کلسترول بد رو افزایش بدن. این ممکنه التهاب رو در بدن افزایش بده و علائم آرتریت رو بدتر کنه. 2 روغن گیاهی اصلی که در صورت ابتلا به آرتروز باید از مصرف آنها اجتناب عبارتند از روغن ذرت و روغن آفتابگردان هستند. روغن ذرت سرشار از اسیدهای چرب امگا 6 هست که میتونه باعث التهاب در بدن بشه. از این جهت از تمام محصولات ذرت باید اجتناب کنید مگر اینکه برچسب ارگانیک داشته باشند، زیرا اغلب حاوی ارگانیسم‌های اصلاح شده ژنتیکی اند که باعث التهاب میشن. روغن آفتابگردون هم یکی دیگر از روغن‌های گیاهی است که غنی از چربی‌های چرب امگا 6 که باید از مصرف اون اجتناب کرد. روغن آفتابگردان میتونه فشار خون و سطح کلسترول رو افزایش بده. همچنین این روغن‌ها سرشار از اسید لینولیک که یک اسید چربه که در صورت مصرف خوراکی یا پوست میتوانند دستگاه گوارش رو تحریک کنند. میرسیم به شماره 8 پرهیز از غذاهای محصولاتی که واکنش‌های غیر آنزیمی بین قندهای احیا کننده و پروتئین‌ها، لیپیدها یا اسیدهای نوکلئوئید هستند. روش تفت دادن و آبپز کردن غذاها در دمای بالاست. در واقع مشکل تفت دادن و آبپز کردن غذا در دمای بالاست. گلیکاسیون پیشرفته یک نوع مولکوله که هنگام واکنش قند با پروتئین تشکیل میشه و به روش‌های مختلفی واکنش نشون میده. اما رایج‌ترین راه گسترش این مولکول از طریق پخت و پز انجام میشه. این مواد مضر در دمای بالا به ویژه سرخ کردن یا کباب کردن افزایش پیدا میکنه و در برخی غذاها مانند گوشت گاو و محصولات لبنی یافت میشه و با بسیاری از مشکلات سلامتی مانند آرتریت، دیابت، بیماری آلزایمر و نارسایی کلیه مرتبطه. در حال حاضر شواهد کمی وجود داره که نشون میده دمای بالا به خودی خود این شرایط رو ایجاد میکنه. همچنین مطالعات کمی در مورد چگونگی تأثیر آن بر علائم آرتریت و درد مفاصل وجود داره. آخرین مورد شماره 9 می باشه، لبنیات. افراد مبتلا به آرتریت میتونن محصولات لبنی رو در حد اعتدال تحمل کنند، اما بسیاری از بیماران متوجه شدن که این محصولات باعث علائم التهاب و درد میشه. اگه فرمی از التهاب آرتریت مانند آرتریت روماتوئید یا آرتریت پسیوراتیک دارید، بهتره از تمام محصولات لبنی خودداری کنید. این نوع آرتریت توسط سیستم ایمنی ایجاد میشه که به اشتباه به بافت‌های سالم در مفاصل حمله میکنه. مصرف محصولات لبنی باعث میشه بدن آنتیبادی‌های بیشتری تولید کنه که به بافت‌های سالم مفصل و همچنین عوامل بیماریزا حمله میکنه.
در واقع میتونه درد مفاصل رو تشدید کنه و باعث بدتر شدن اونها بشه. اما در بیماری استئوآرتریت که شایع‌ترین نوع آرتریته، در حال حاضر هیچ مدرکی مبنی عدم مصرف لبنیات به کاهش التهاب یا تسکین درد کمک میکنه وجود نداره. با این حال برخی از افراد با حذف تمام پروتئین‌های حیوانی از رژیم غذایی خود از جمله گوشت ماهی اما نه تخم مرغ یا لوبیا علائم رو تسکین دادند. دوستان، از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفاً این ویدیو رو لایک کنید، چون لایک کردن شما باعث میشه که افراد بیشتری این ویدیو رو تماشا بکنن. همینطور عضو کانال ما بشید و فراموش نکنید گزینه زنگوله رو فعال کنید تا اولین کسی باشید که ویدیوهای ما رو دریافت و تماشا میکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.